بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بلغ مولاي صاحب الزمان صلوات الله عليه عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها وبرها وبحرها وسهلها وجبلها، حيهم وميتهم، وعن والدي وولدي وعني من الصلوات والتحيات زنة عرش الله ومداد كلماته ومنتهى رضاه وعدد ما أحصاه كتابه وأحاط به علمه. اللهم إني أجدد له في هذا اليوم وفي كل يوم عهدا وعقدا وبيعة في رقبتي. اللهم كما شرفتني بهذا التشريف وفضلتني بهذه الفضيلة وخصصتني بهذه النعمة، فصل على مولاي وسيدي صاحب الزمان واجعلني من أنصاره وأشياعه والذابين عنه، واجعلني من المستشهدين بين يديه طائعا غير مكره في الصف الذي نعت أهله في كتابك، فقلت صفا كأنهم بنيان مرصوص على طاعتك وطاعة رسولك وآله عليهم السلام. اللهم هذه بيعة له في عنقي إلى يوم القيامة. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. تقديم الأحزاب المقدس من مرضي آثاره الله من حضرة أبو محمد حسن بن علي المجتبى سبت أكبر إمام الممتحن عليه الصلاة والسلام سمعت رسول المباركي توحيد تلاوت بفرمایید و برای تعجیل فرج امام زمان اجماعاً صلوات ختم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد
و آله الطاهرین سیما بقیت الله فی الارضین واللعن علی اعدائهم الی یوم الدین. بحث منتهی شد به جواب اشکال لغویت قاعده فراغ و حکومت قاعده تجاوز بر قاعده فراغ. ولی چون پیش آمد 40 و جمعی هم عازم سفرند، این سفر سفری است که باید همت همه اونهایی که موفق می شوند به توفیق انذار و ارشاد که نتیجه تفقه در دینه. در درجه اول معرفت خدا و معرفت خدا هم ممکن نیست الا به معرفت من هو سبیل الله و باب الله و صراط الله و به نص قرآن و اتوا البیوت من ابوابها. لذا معرفت امام 2 حیث داره، یک حیث موضوعی که خود او به الوجود و به نعم و کل ما فی الکون بهیست، و جهت طریقی اینه که وسیله معرفت مبدأ و منتهای وجوده و به معرفت او میسر میشه معرفت من منه الوجود و معرفت اون ذات قدوسی که اعلا و اجل من ان یوصف به وسیله اوست. در زیارات ائمه اون چه وارد شده و اهمیت داده شده این جمله هست: عارفاً به حقه. این کلمات باید خوب دقت بشه. عارفاً به حقه. از این جمله
استفاده میشه. 2 مطلب، یکی حق عمومی که اون حق امامت کبراست و ولایت عظمی، یکی حق خصوصی عارفاً به حقهی. هر امامی حقی داره و معرفت اون حق مهمترین اصل در معرفت اوست. معرفت هم باید بر اساس حکمت باشه. جز به حکمت اصلا معرفت میسر نیست. حکمت عبارت از شناختن حقیقت اما بالعلم اما بعین. این 2 طریق جوهره حکمت. اساس معرفت باید حجت باشه. حجت عبارت از علم و علمی. اگر بر این اساس مؤسس شد، اون معرفته که منتهی میشه به معرفت به نورانیت و قابل وصف نیست. سید الشهدا که منتهی میشه این ایام به 40 او و 40 او، معرفت او لمن، شناختن او انن، اونقدر عظیمه که جز خصیصین از اولیا صلاحیت درک مطلب رو ندارن. میرزای شیرازی فحل الفحول از تعظیم نائینی و آخوند عظمت میرزا روشن میشه. این محقق که بانی مکتب سامرات و محصول اون مدرسه میرزای دومه و اساطین فقه متأخرین محصول اون مکتبن، این جمله نشون میده که این مرد چجور به این حقیقت رسیده. وقتی در مجلسش یکی از بزرگان که منبر میرفت، اون هم مجلسی که نوحه خان اون مجلس
که بوده؟ این محقق عظیم الشأن، مؤسس حوزه کبرای قم که امروز مرکز علمیت تشیعه، این مرد عظیم الشأن در اون روزگار در محضر میرزا نوحه مصیبت میخونده. مجلس همچه مجلسی بوده. وقتی نشست اون عالم نهریر روی منبر در حضور میرزا، یک جمله گفت. این جمله رو هر کسی میشنوه، ولی معرفت او میخواد که بفهمه چیه. تا شروع کرد به خوندن مقتل، اول جمله‌ای که گفت دخلت زینب علی ابن مرجانه، تا گفت میرزا داد زد دیگه بسه، کافیه. از صبح میرزا به سر و سینه زد تا ظهر، اون هم همچه مجلسی. این معرفت. کو این معرفت؟ کی شناخت زینب که بود؟ او میشناسه. وقتی او گفت چنین کسی بر چنین کسی وارد شد، کمر او را شکست. ما اولین و آخرین در اینجا محو. خود او کیه؟ کار او چیه؟ دو موضوع اینجا هست. یکی فاعل، یکی فعل، یکی مؤثر، یکی اثر، یکی علت، یکی معلول، بر اساس قانون تناسب و سنخیت بین فاعل و فعل و مؤثر و اثر. دو بحث اینجا هست. یکی این که خود حسین ابن علی کیست. این بحث فوق طاقت البشریه. بحث دوم اینه که کار حسین ابن علی چیست. روزگار روزهایی دیده، روز آدم رو دیده، روز نوح نجی الله رو دیده، روز ابراهیم خلیل الله رو دیده، روز موسی کلیم الله رو دیده،
روز عیسی ابن مریم کلمت الله رو دیده، روز جوهره عالم وجود و اساره خلقت، یعنی قلب عالم هستی خاتم النبیین رو دیده، این روزگار روز 124,000 پیغمبر دیده، اولشون آدم آخرشون خاتم. 124 وصی رو دیده، 124,000 وصی، اولشون هبت الله، آخرشون امیر المؤمنین یعصوب المسلمین. همه این ایام رو این روزگار دیده، جمیع ایام شهدا من البدو الی الختم، ایام صدیقین من البدو الی الختم دیده. اون چه محیر العقوله اینه که حجت خدا، لسان الله، یعنی کسی که و ما ینطق عن الهوا، او میگوید لا یوم کیومه. معلوم میشه ایام 124,000 پیغمبر در مقابل این روز کوتاه آمده. لا یوم کیومک، شماها که اینجا هستید خب بدون تعارف بعضی از شماها اساتید خارج فقه و اصولید، بعضی اساتید سطوح عالیه فقاهتید. شما باید این مطالب رو بفهمید و بفهمانید. وقتی میگوید لا یوم کیومه، تمام ایام را از نظر میگذرونه، تمام وقایع رو میبینه، بعد میفرماید لا یوم کیومه. این کار چه بوده؟ چه کرده؟ در یک کلمه خلاصه میشه: توحید خدا، مبدأ و معاد، نبوت انبیا، وصایت اوصیا، تمام کتب آسمانی همگی ممنون خون سید الشهداست. این خون همچه اثری کرد. یک حدیث لازم امروز، ولو شرح حدیث طاقت فرساست، اما اهلش باید خوب دقت کنن، چون اساس بر حکمته.
و ریشه معرفت باید حجت قطعیه باشه. این روایت به 3 طریق نقل شده. 2 طریق ثقة الاسلام کلینی داره، 1 طریق شیخ المحدثین صدوق داره و روایت را فعلا به طریق شیخ میخوانم، منتها با دقت در سند و متن، چون مجلس عامیانه نیست، باید شماها مجهز به معرفت کامل بشید، بقیه مردم رو هم منقلب کنید. شیخ المحدثین صدوق عن ابی، پدرش کیه؟ علی ابن موسی ابن بابوی، موثق به توثیق شیخ علامه نجاشی. عن سعد ابن عبدالله، سعد ابن عبدالله کیه؟ موثق به توثیق شیخ الطائفه ابن شهرآشوب علامه. عن یعقوب ابن یزید، این مرد کیه؟ موثق به توثیق شیخ الطائفه و اول متبحر در رجال، معتمد الکل نجاشی. بعد از کیه؟ از ابن ابی امیر، من اجمعت الاصابه علی تصحیح ما یصح عنه. بعد از کیه؟ از معاویه ابن وهب، موثق به توثیق مثل نجاشی و علامه. سند همچه سندی؟ این سند رو اهلش میدانن که مثل شیخ انصاری در دقیق ترین مباحث نفوذ، دماء، اعراض، اموال، یعنی همه صغریات اصالت الاحتیاط، بر طبق این سند فتوای قطعی صادر میکنه. وقت سند یک همچه سندی، متن چیه؟ متن اینه که معاویه ابن ابی وهب گفت وارد شدم بر امام ابی عبدالله جعفر ابن محمد، دیدم به سجده افتاده. جمله هایی که در این سجده است محیر العقوله. یا من خصنا بالکرامه. خوب دقت کنید از کجا شروع میشه. با خدا حرف میزنه. مسئله اینقدر مهمه. یا من خصنا بالکرامه و خصنا بالوصیه
و بعدنا الشفاعه و اعطانا علم ما مضی و ما بقی و جعل افئدة من الناس تهوی الینا. 5 مطلب با خدا گفته که هر مطلبی بحثی داره. وقت نیست بعد از این کلمات اغفر لی ولی اخوانی. بعد دیگه برای احدی دعا نکرده. دعای سوم چیه؟ از اینجا باید فهمید. اون دلیل انی که گفتم اینه: اغفر لی ولی اخوانی ولی زوار قبر ابی الحسین. چه خبره؟ چه غوغاست که زائر قبر او به اینجا رسیده؟ بعد حرفها داره با خدا، جایی که گفتگوی امام ششم با رب الارباب، در اینجا کمیت هر عقلی لنگه. اون چه بهتاوره این جمله هاست: ورهم. اون ورهمی که اون میگوید، میدونید چی میگه؟ رحمتی که او از ارحم الراحمین میخواد، قرآن رو بخوانید: و رحمت ربک خیر مما یجمعون. این رحمت رو چنین مسترحمی از چنون ارحم الراحمینی طلب میکنه. برای کی؟ ورحم تلک الاعین التي جرت دموعها رحمتا لنا. اون چشمهایی که اشکهای اون چشمها برای ترحم بر ما جاری شده. اصلا من عاجزم از بیان. جرت دموعها رحمتا لنا. رحمتا لنا خیلی حرف داره. یعنی اون اشکهایی که میریزد از این چشمها برای ترحم بر اون پهلوی شکسته، بر اون محسن سقط شده، بر اون فرق شکافته، بر اون گلوی تیر خورده. جرت دموعها رحمتا لنا. ورحم تلک القلوب. رحمتت را بفرست بر اون قلب ها. اما چه قلب هایی؟ تلک القلوب التي
جزعت و احترقت لنا، دلهایی که جزع کرده اون دلها برای ما آتش گرفته. مصیبت اینه. این کلام کیه؟ فکر کنید. احترقت لنا، آیا چه شده؟ چه اتفاق افتاده؟ این عزاداری ها خیال نکنید چیزیه. احترقت لنا، دنیا بسوزد هنوز کمه. میدانی چه شده؟ وای بر اون کسانی که در این شعائر خدشه کنند. بیدار باشید مردم ایران، بدانید کوچکترین کلمه که شعائر حسینیه را سوس کند کمر خاتم النبیین رو میشکنه. این عزاداری ها، این سینه زنی ها، این زنجیر زنی ها باید به حد اعلا حفظ بشه. مسئله بازیچه که نیست. این کلام کیه؟ ورحم الصرخة التي کانت لنا، ورحم الصرخة التي کانت لنا. این بی سوادهایی که غلط میکنن، میگوین آهسته گریه کنید. امام ششم رئیس مذهب حدیث این حدیث فقیهیه، فقها بر افتادن. فقیه ناینیه، فقیه بروجردیه، فقیه حائریه. فقیه اینانن که میگوین سینه بزنید، زنجیر بزنید، خون هم جاری بشه. این فقیه. فقاهت اینه. آهسته گریه کن. این غلط ها چیه؟ سیحه. سیحه یعنی چه؟ سیحه عبارت از شیون. سرخه چیه؟ سیحه شدید سرخه است. امام ششم میگوید خدایا ترحم کن بر اون شیونهایی که بر ادای ما از این مردم سر میزنه. ورحم الصرخة التي کانت لنا. اللهم انی استودعک. بارالها من به تو به امانت میسپرم. دیگه قوقایی از بحث اینجا. محقق ناینی همون فحلی که اون فحل کسیه که افتخار فقهای بزرگ اینه که دقایق لباس مشکوک او رو بفهمن.
چنین فحلی میگوید سینه زدن، زنجیر زدن برای سید الشهدا، حتی اگر خون جاری بشه جایزه. جواز در اینجا جواز به معنای اباحه نیست. شماها که اهل فقهی، این فتوای چه فحلیه؟ بعد که این فتوا رو صادر میکنه اعاظم مذهب، اکابر دین مثل سید محسن حکیم با اون مستمسکش ذیل این فتوا می نویسد فتوای شیخ ما بالاتر از اینه که محتاج به امضای مثل منی باشه. مثل فقیه شاهرودی میگه حق فی کمال تحقیق، مثل تمام اعاظم تا برسه به اونها که اینجا خوابیدن، استوانه فقاهتن. این حائریه که فتواش اینه، اون بروجردیه که از او استفتا میکنن که در شهر ما از این ذریها میسازن، بعد روز عاشورا پرده ها روش میاندازن، به صورت علم بیرون میارن. این فقیه میگوید در هر شهری به اون جور که رسم عزاداریه باید اجرا بشه. این الفقهاء مذهب. اون هم کسی که تمام مباحث اضرار به نفس را به دقت رسیدگی کرده، همه احادیث را سندن دلالتن دیده، تمام عناوین ثانویه و اولیه رو طی کرده، تمام مباحث لاضرر را پشت سر انداخته، بعد میگوید در این راه این اندازه ضرر هیچ اشکال نداره. مردم باید روز عاشورا فقط چشمشون را بدوزن به کربلا. کجا؟ اونجا که فحل الفحول یعنی میرزای شیرازی، میرزای دوم، همون کسی که صدها مثل بلاغی افتخار این دارن که کوچکترین شاگرد اوین، یک همچه کسی روز عاشورا سر برهنه پا برهنه در دسته تویرج سینه میزنه. این فقیه، این سند امت. عاشورا چشمتون به او، فاطمیه گوشتون به کی؟ به اون کس که مثل مرحوم آیت الله میلانی، آیت الله خویی، این دو افتخار میکنن که ریزخور خان شاگردی اوین.
گوشتون به حرف او باشه. او چی میگه؟ میگه و هل اتاک خبر المسماری و هل اتاک خبر المسماری صدرها خزینة الاسراری. مملکت باید عاشورا روز 3 جمادی الثانیه همه حیات سینه زنها زنجیر زنها بیرون بیاین برای اون کسی زنجیر بزنن که علی ابن ابی طالب اون رادمرد عالم وجود قطب دایره امکان وقتی سر قبرش آمد گفت نفسی علی زفراتها محبوستون یا لیتها خرجت مع الزفراتی.